سلام و درود، خوش آمدید به پادکست رشاد. من میزبان شما رشید رشاد هستم. خوشحال هستم تکرار در خدمت شما قرار دارم. در قسمت اول پادکست ما درباره قدرت ارتباط سازی صحبت کرده بودیم و این که چگونه ساختن روابط خوب میتواند به موفقیت شما کمک کنه. امروز در قسمت دوم پادکست ما درباره گام‌های بعدی و مهم صحبت میکنیم. عنوان برنامه ما چگونه ایده هایتان را به عمل تبدیل کنید. همه ما ایده هایی داریم. ایده‌ای برای ساختن یک تجارت، شروع یک تجارت، ایده‌ای برای پیدا کردن کار بهتر، ایده‌ای برای کمک به جامعه، ایده هایی که میتونه زندگی ما را و حتی دنیا را تغییر بده. ما داریم. اما واقعیت این است: ایده بدون عمل فقط یک خواب است. چی چیز افراد موفق را از دیگران متفاوت می‌سازد؟ فقط جوابش است که آنها عمل میکنن و اقدام میکنن. امروز یک راه ساده و مؤثر را با شما شریک میسازم تا از خواب دیدن به مرحله عمل برسیم. بیایید شروع کنیم. یک، کوچک شروع کنید، اما همین حالا شروع کنید. یکی از بزرگترین اشتباه هایی که مردم انجام میدن منتظر ماندن است. آنها منتظر زمان مناسب، برنامه کامل یا شرایط عالی میمانند. اجازه بدید در اینجا در ارتباط با تجربه شخصی خود را با شما در جریان بگذارم. وقتی تجارت خود را شروع کرده بودم ترسیده بودم. حقیقتا پول کافی نداشتم، همه چیز را به صورت عالی نمیفهمیدم، حتی اعتماد به نفس کامل هم نداشتم. اما با وجود همه این ترس‌ها، این حرف‌ها، شروع کردم با قدم‌های کوچک. در مسیر یاد گرفتم. شاید شما فکر میکنید که باید بیشتر مطالعه بکنید، دوره‌های بیشتری از آموزش را بگذرانید یا افراد بیشتر صحبت کنید. درست است، یادگیری خیلی مهم است برای هر مورد، اما نگذارید یادگیری بهانه‌ای برای تأخیر برنامه‌ها و پروژه‌های شما باشد. حتی یک قدم کوچک هم خوب است که فقط او قدم را همین لحظه، همین روز بردارید. شاید یک دومین یا دامنه وب بخرید، شاید یک طرح ساده روی کاغذ بنویسید یا به کسی برای مشورت پیام بدین. یادتان باشه قدم های کوچک انرژی ایجاد میکنه و انرژی به اقدامات بزرگتر منجر میشه و انرژی به اقدامات بزرگتر منجر میشن. دو، یک برنامه عملی ساده بسازیم. شروع کردن عالی است، اما چگونه ادامه بدهیم؟ شما یک برنامه ساده نیاز داریم. خب بحث ما در اینجا نیست. توصیه این است که یک برنامه تجارتی 40-50 صفحه‌ای را بنویسید و طرح‌ریزی کنید. فقط نقشه روشن که به این دو سوال پاسخ بده، صریحاً پاسخ بده. میخواهم چی چیزی به دست بیارم؟ قدم بعدی من چی هست؟ مثلا اگر میخواید یک فروشگاه آنلاین یا یک تجارت را آغاز بکنید، شاید در ابتدا خیلی سخت باشد، سخت به نظر برسد، اما آن را به مراحل کوچک تقسیم کنید و اجزای کوچک تقسیم کنید. اول، یک محصول انتخاب کنید. دوم، درباره رقبای خود تحقیق کنید. سوم، تامین کننده پیدا کنید. چهار، یک وبسایت ساده بسازید. وقتی یک ایده بزرگ را به بخشای کوچک، به اجزای کوچک تقسیم میکنید، دیگه ترسناک نیست برای شما، از اون نمیترسید.
هر اقدام کوچک اعتماد به نفس شما را بیشتر میکنه و به زودی ایده شما واقعی میشود، حقیقی میشود. در اینجا یک نکته هست: برنامه خود را بنویسین و در جای بگذارین که هر روز قابل دید باشه برای شما. ذهن شما بدانه که این رویای واقعی هست، نه فقط یک خیال. 3. پیوسته باشید. این شاید مهمترین نکته باشه که شما از این درس بیاموزید. پیوستگی بهتر از کامل بودن هست. بسیاری از مردم زودتر تسلیم میشن چون میخوان زود به نتیجه برسن، به شکل آنی به نتیجه برسن. اگر زود نتیجه نبینن فکر میکنن که شکست خوردن، اما واقعیت ندارد. فکر کنید یک دانه را میکارید شما، فردا دفتن و درخت نمیشه، به درخت تبدیل نمیشه. شما روزها آن را آب میدین، هنوز بازم چیزی نمیبینید، اما زیر خاک داره چیزی رشد میکنه، شما رو نمیبینید. اهداف شما هم همینطور است. حتی اگر حالا نتیجه نمیده، حتی در حال رشد است. اگر هر روز یا هر هفته قدمی بردارید، در حال پیشرفت هستید. بعضی روزها خوشحال کننده هستند، بعضی روزها خسته کننده هستند، بعضی روزها انگیزه داریم، بعضی روزها نه. اما افراد موفق حتی در روزهای سخت هم ادامه میدن. یادتان باشه لازم نیست کامل باشید، فقط باید ادامه بدید. همیشه بحث مایه است که موفقیت برای خوششانس ها نیست، برای کسایی است که ادامه میدهند. نظر شخصی من است که اجازه بدین چیزی را صادقانه با شما شریک بسازم. هر باری که در زندگی من جلو رفتم، پیش رفتم، به خاطر برداشتن یک برنامه عالی نبود. به خاطر این بود که تصمیم گرفتم، اقدام کردم، حتی اگر ترس داشتم یا مطمئن نبودم. مثلا همین پادکست رو شروع کردم، ماها صبر کردم، نگران بودم آیا کسی گوش میده، آیا کسی صدای مرا میپسنده، آیا من آماده هستم. یک روز به خود گفتم دیگه فکر نکن، فقط شروع کن. حالا ما در قسمت دوم قرار داریم، در قسمت دوم برنامه قرار داریم. انشالله برنامه های بعدی هم وعده میدیم. شما لازم نیست که کاملا آماده باشید، فقط به شجاعت برای برداشتن اولین قدم نیاز دارید. پیام نهایی من این است که بیایید پیام امروز را به طور خلاصه مرور کنید. کوچک شروع کنید، اما همین حالا یک برنامه عملی ساده بنویسید. حتی وقت سخت است، پیوسته ادامه بدهید. ایده ها زیبا هستند، اما قدرتمند هست. عمل رویا را به واقعیت تبدیل می‌کند. عمل اعتماد به نفس شما را افزایش میده. عمل آینده را میسازه که شما آن آینده را طوری میخواهید که خودتان میخواهید. من به شما باور دارم. رویاهای شما ممکنند، اما حالا نوبت شماست که عمل کنید. سپاس از این که امروز گوش دادین. اگر این قسمت برنامه برای شما مفید یا الهام بخش باشه، آن را با دوستایتان شریک بسازید. آنهایی که رویای بزرگ دارند
این برنامه را نیز تماشا بکنند. همه کس نیاز به یک فشار وجود داره، یک فشار، یک حرکت. بیایید یک جامعه از رویاپردازان را و عملگرا تبدیل بکنیم. تا دیدار بعد، خداحافظ شما. به خاطر بسپارید سفرهای بزرگ با یک قدم شجاعانه شروع می شود. امروز قدمتان بردارین. تشکر.